السلام علیکم دوستای نازنین، امید که جور صحت باشید، در جای کس خوش آرام باشید. دوستای اینجا آمده لبیا که اینجا کشتی سوار شیم، از اینجا طرف بریم طرف داونتاون. تیکت چه گرفتیم بریم حالا یک کشتی سواری کنیم. اینم کشتی که طرف داونتاون مره از این طرف. اینم داونتاون مونتریال که این معلوم میشه. بسیار یک ویو عالی می از اینجا. دوستایم داخل کشتی که معلومه نمیشه. برده بلند اینم کلی چاپاپا هست دیگه طرف داونتاون هست. بریم باش گال حرکت کنه، هوا گرم هست دیگه. جر از اینجا حرکت کردیم. این دوستا دم واسه دیگه هوا هست دیگه. دوستا رسیدیم دیگه حالا این پایین. یه دوستا در او آماده بودیم یه پایین شدیم. حالا ماریم بالا اینجا یک چند چکر بزنیم داونتاون و والدشون ویدیو بگیریم. خدا کنه که از ویدیو خوشم بیاد. از ویدیو خوشم بود لایک سابسکرایب داشته نرو، همراه ما باشین. ماریم یک جای میگردیم امروز داونتاون. این دوستا کشتی ها رد و رد میه مسافری رو تمام کنه. یه نزدیک کلاک فامیلی های میکنه.
تبار کس مردم جاب میگه جامعه جوش زیاد دیگه این طرف ها گل رستوران ها باز هستن مردم ها اینجای میکنن بیرق امریکا و کانادا دوستا یعنی مکمل عکسای چی مثل که یه میگیره چاپ بکنه بالشون میتونه در خانه خون دیکور کنه عکس چی میاد این رقم باده یعنی هست که عکس چی میاد مثلا خب دوستا یعنی هم مونتریال کنه که گیره باش زیاد بسته همیشه دوستا یعنی که آیس کریم فروشی و رستوران هستن بوتین هستن یعنی هم کوچه که وایبه کیوبیک سیتی رو دارم بخی فکر بکنیم در کیوبیک سیتی هستیم این مقام مونتریال کنه هست دوستا داونتاون جاز فستیوال هست جاز فستیوال طرف هم کنسرت هست दोस्तों हर तरफ की भी म्यूजिक है वो प्लेस है लाइव
4 طرف زدن کندن است و زدن. برگر و پیزا هر چیز پیدا. دوستای قسمت هم چی دارم مانده یه نسومن پلی کنه پشت کار جم استرکشن نشته است که هم رنگی که بزنم ساده میشه. یا بس گود. دوستان این طرف گشتیم. هوا خیلی گرم است. بریم مالی پس کشتی بگیریم طرف موتر بریم. موتر دو طرف دریا پارک کردیم. دوستان گرمی زیاد است. گرمی زیاد فقط دیگه تیکت بگیریم. دوستان تیکت گرفتیم باز دوباره بریم طرفی. اولا اینجا موتر در پارکینگ می‌ساخت کردیم. یعنی از مونتریال کوچه که ویدیو گرفتیم. خدا کنه که ویدیو خوش اومده باشه. اگر ویدیو خوش اومد لایک سابسکرایب داشته نرو. بننده باشید دوستان. بریم پس طرفی اولا. که سایه هستن اینجا پوشنده است بلند چه خیلی گرم است بلند مردم ها زیاد شده و اینجا خوبه که سایه است همینجا میشینیم هفته و تیز است جب از ویدیو امروز خدا کنه که ویدیو خوش اومده باشه دیگه یک جان تشکر که تا این لحظه قدم بودید ان شاء الله بسودی ویدیوهای پیش روی است که بخیر کمپین بریم بعد شما ویدیو میگیرم دیگه تا ویدیو بعدی رو خدا یار نگهدار. بای بای.